خدا رو شکر. چه سرود عالی انتخاب کردیم. خدا برکتتون بده. حیات عیسی افسون در ما. آمین. چطور واقعا حیات عیسی در ما افسون میشه؟ باید یه چیزی از من کم بشه نیست؟ یه چیزی از نسرین کم بشه تا حیات عیسی در من افسوده بشه. وقتی حیات عیسی در من افسوده میشه که گنجایش روحانی من، ظرفیت من به وسیله برداشتن آن چیزی که از انسان کهنه است نیست، باعث بشه که جا باز شه تا حیات عیسی در ما افسون بشه. و این حیات عیسی در افسون شده در ماست که باعث میشه وارد یه مشارکت تازه بشیم، وارد یه شناخت تازه بشیم. آمین. هر دفعه که خداوند حیاتشو در ما افسون میکنه، ما به یه ملاقات احتیاج داریم. بدون ملاقات آمین هرگز حیات عیسی در ما افسون نمیشه. بدون ملاقات اصلا چیزی اما کم نمیشه که اصلا عیسی در ما افسوده بشه. قبول دارین؟ آمین. و این ملاقات کردن ها خیلی متفاوته. گاهی مثل نیلوفرجان در همون اوان طفولیت با یه صدایی، با یه لمسی، با یه محبتی نیست او رو ملاقات میکنه. الان چی گفت؟ ملاقات شده بود، گفت خدا با منه. قشنگ به یه شناختی رسید که خدا او رو ترک نمیکنه. گاهی این ملاقات ها به وسیله اینه که ما رو ملاقات میکنه تا اون آسیب ها، اون درد های گذشته، اون خاطرات شفا نیافته رو بارها من اینجوری ملاقات کرده از ما خارج کنه، اینا که انباشته شده در ما خارج کنه تا ظرفیت روحانی ما باز شه تا حیات عیسی در ما افسون بشه. آمین. گاهی مثل مریم عزیزمون که هفته پیش شهادت عالی بود، خدا او رو صدا میکنه، اسمش رو صدا میکنه. چقدر زیباست نیست که تمام اون شکای او به یقین تبدیل شه، غمهای او به شادی تبدیل شه. خدا به تعداد تمام تک تک ماها تاریخ های ملاقاتون متفاوته و واقعا من خودم الان ماهاست همش دنبال ملاقات با خدا هم و همیشه دنبال تجربه های گذشتم. وقتی ملاقات می شدم می شستم وای صدای خدا رو شنیدم، یه مکاشفه اومد، یادتونه دو سه بار تو کلاس غزل ها اون ملاقات ها که اینجوری صدات اومد، نمیدونم جانم داشت از بدنم خارج می شد، سه روز تو رخت خواب افتادم، چرا دیگه نیست؟ چرا این ملاقات ها دیگه نیست؟ متوجه این؟ ولی خدای ما خداییه که ما رو اصلا چی میکنه؟ اصلا نمیتونیم رو یه پیشفرضی ازش داشته باشی. تو قالب فکری ما، تجربیات ما خدا جا نمیگیره، تو مشت ما جا نمیگیره. همیشه میاد با یه کار عجیبی یه دفعه ما رو میگی تمام، اصلا این چه چیزه؟ آره اصلا یه چیز تازه است، یه چیز جدیده. و خدا این روزهایی که من دارم تجربه میکنم، خدا به وسیله دادن رنج، برداشتن امنیت تو، آرامش تو، چیزایی که آویزونش شده بودی و فکر میکردی حتی خیلی به شکل روحانی اون رو میدیدی نیست؟ خیلی پایه و اساست بود و فکر میکردی خیلی هم روحانیه، یهوی خدا میاد اونجا زیر پای تو رو خالی میکنه. اونجاست که تازه میفهمی، اول شوکه میشی، اول با صورت میخوری زمین، بعدم کم کم میفهمی اوه خدا داره ملاقاتت میکنه. یادت یعقوب با خدا کشتی میگره، لطوپار شد اونجا. چقدر ما راحت میگیم خدا ما رو برکت داد، خدا ما رو ملاقات کرد. وقتی که اومد بیرون یه پاش اینجوری میلنگی، تمام لباساش تیکه پاره شده بود، موهاش اینجوری ریخت پاشیده شده بود. من احساس میکنم وقتی قوم رو میدید میگفت چه به روز یعقوب اومده، حتما عیسی ریخته رو سرش با تمام اون گماشته هاش حسابی تیکه پارش کرده که به این روز افتاده. بدبخت ببین 10 نفر فقط اون رو برش دارین، چه به روز یعقوب اومده بود. یعقوب ملاقات شده بود، یعقوب ملاقات شده بود و این ملاقات خدا بود که او رو لطوپار کرده بود. آمین. او اصلا سرودی نداشت، او اصلا شادی نداشت، رو زمین میخزید،
تیک پاره لباسش، موهای جوریده، زخم و زیلی، رون زخمی. باورتون میشه؟ خدا ممکنه انسان رو اینجوری هم ملاقات کنه؟ این سخت‌ترین و عمیق‌ترین نوع ملاقاته. برای اینکه وارد این مسئله بشیم یه مثالی براتون میزنم. من به کافه خیلی، کافه خوردنم خیلی اهمیت میدم. یعنی شاید دوتا دستگاه تا حالا خریده آلبرت تو خونه و ما میریم یه موقع کافی شاپ های خیلی عالی، بازم هر دفعه من میگم کافه خودم عالی ترینه. چرا اینقدر کافه خودم رو دوست دارم؟ هیچ وقت نشده حتی گرونترین جایی که میریم، لذتی که من از کافه خودم میبرم از کافه های جاهای دیگه ببرم. چرا؟ به خاطر اینکه کاملا در کنترل خودمه، در جه حرارتی که دلم میخواد، اندازه کافه دو تا قاشق باشه، شیرش زیاد باشه، درجه حرارتش قشنگ میذارم رو اون درجه‌ای که دلم میخواد. به خاطر همین هیچ کافه‌ای به من نمیچسبه و واقعا عزیزان بارها آرزو کردم ای کاش میشد که زندگیمونم، زندگی خودم مثل یک کافه بود، مطابق میل خودم درست میکردم. آیا واقعا دوست نداشتی زندگی تو مطابق میل خودت درست میکردی؟ میگفتی لطفا آینده من اصلا خطر نداشته باشه، بی زحمت دو تا قاشق سلامتی تو سرنوشت من بریز، مال من لطفا لذتش یک کمی زیادتر باشه، سختگیری هم توش نباشه. قربون دستت اون دستای سوراخ شده، از نتایج اعمالم اصلا خوشم نمیاد، از قانون کاشت و برداشت که دیگه میخوام فقط روم رو برگردونم. لطفا یه کمی مال من عشقش بیشتر باشه. یعنی دیگه بسه، از بچگی اینقدر تجربه داشتم و تو سختی ها الان وقتشه قربونه برم. یه کمی منو بنشون رو صندلی لمبه، یه کم باد، این فرشته ها دیگه همه کرور کرور فرشته، یه کم بادم بزنه. درسته یا نه؟ آمین. آرزوی من که هست، من واقعا دلم میخواد به کافی شاپ آسمون میرفتم و اینجور سفارش ها رو میدادم، ولی هزار افسوس که اصلا یه همچی چیزی وجود خارجی نداره. و حقیقت محض اینه عزیزان که زندگی اغلب یه معجونی جلوی ما میذاره با اون چی که سفارش دادیم، یک دنیا فرق داره. زندگی چیزایی رو به ما میده، طعمایی که اصلا انتظارشو نداری، طعمایی تو اون کافه ها میریزه که بارها شده. یعنی فقط اینجوری عصبانی شدم این کافه رو اینجوری یواشکی که یه ذره به خاطر اینکه پاستور ناراحت نشه دو قلوب خوردم تا روشو برگردونه ریختم تو سطل. انتقالاتی که توی زندگی ما میاد اصلا نمیفهمی از کجا اومد، تغییرات، تحولات، از نردبون ترقی و احساس داری بالا میری، یهوی هوری از اون بالا میفتی پایین. عشقی که یک شبه یهوی تبدیل به نفرت میشه. هیچ وقت یادم نمیره من تو اوج خوشبختی بودم، تقریبا میتونم بگم 30 سال پیش، هیچ وقت یادم نمیره. یعنی احساس میکردم چند سالم بود، 25-6 سالم، احساس میکردم اوج زیبایی، جوونی، قوت، چه انرژی، صدای خنده تو خونه ما فقط صدای خنده بود، یه حوض وسط حیات بود، شلنگو باز میکردیم با بچه ها، اینجوری میدویدیم دور این ففاره بازی میکردیم. همسایه ها همیشه میگفتن اصلا ما هیچ خونه ای نشندیم اینجوری صدای خنده توش بلند باشه. هیچ وقت یادم نمیره شب خوابیدم، خواب دیدم یه نردبونی از هواپیما افتاده پایین، من اینجوری دارم با سرعت از این پله میرم بالا، یک دست بزرگی از تو هواپیما اومد، یه قیچی بزرگ بود اینجوری نردبون قیچی کرد و من از اونجا تو خواب اینجوری دست و پا میزدم با کله خوردم زمین. تقریبا 2-3 روز نشد که این ضربون مسئله که میگن زیبایی به یه تب، ثروت به یه شب، تمام
خونه ما مصادره شد و من که خودم رو در اوجه تو اون کوچم و خونه کاخ که خیابون کاخ که زندگی میکنم، یه خونه بزرگی بود که مال فیلم برداری بود، فیلم برداری تلویزیون و سینما و اینا تو اون محل انجام میشد. یادم یه بار مام مدل کیم وایت زده بودم، اینجوری داشتم شلنگ اینجوری در چیز باز بود، یه خانمی رد شد گفت وای اگه یه موقعش از شما درخواست کنیم فیلم و اینا. گفتم بله، اتفاقا درخواست های بسیاری در شهر به من شده، من اصلا نپذیرفتم، ولی اگه یه موقع بخوایم مشورت میکنم شاید به پیشنهادات شما جواب داده بشه. و از اونجا بود که همین جوری از اون پله ها تلق و تلق و تلق با مخ اومدم زمین. مردی 72 ساله در همین اواخر به یکی از دوستاش نوشته اون من زندگی خیلی خوبی دارم، از زندگی لذت میبرم و منتظر یه آینده بهتری هم هستم. اعلان مثبت نیست، وصلم به خدا. درست 2 هفته بعد از این اظهارات دلنشین یه طوفان شدیدی میاد، پسرش، عروسش، نوش در جا میمیرن. الان این اتفاقی که افتاده تو کرمانشاه، چه آرزوهایی اونجا بوده، چه امیدهایی اونجا بوده که به ناامیدی تبدیل شد، چه دخترهایی منتظر عروسیشون بودن، چه پسرهایی بعد از سالها منتظر بودن لباس دامادی بپوشن نیست، چه امیدهایی که زیر خاک رفت. عزیزان در این آشفته بازار زندگی واقعا فکر میکنین که روز به روزم آشفته بازارتر میشه، چه چیزی میتونه ما رو محکم نگه داره، ما رو نگه داره از فروپاشی اخلاقی، روحی، جسمی، در هر وضعیتی در آرامش جسم و روح و روان زندگی کنیم؟ چه چیزی عزیزان فکر میکنیم؟ یه 2-3 تا چیز به من بگید. ها؟ چه چیزی؟ خودم ادامه میدم. اسم این پیام اینه عزیزان، امروز اینو متوجه شدم، ما خیلی تو خادمی شخصیت روحانی درس میدیم، دادیم سالها، چه تعلیمای عمیقی میدیم، فقط این چند وقته 2-3 هفته فهمیدم دوباره باید برگردم به الفبای اول مسیحیت. اسم این پیام اینه هویت خودتو بشناس. هویت ما ربطی به چرخه های ناپایدار زندگی ما نداره، هویت ما هیچ ربطی به اون احساس های بالا پایین شدن ها، امواج ناموافقی که در زندگی ما میاد اصلا ربطی نداره. ما خیلی میشنویم که هویت خودتو در مسیح بشناس، اما معنی اونو میدونیم؟ خود من اگه معنی عمیق اینو متوجه بودم خیلی خیلی عالی تر صلیب های خودم با سرافرازی بیشتری حمل می کردم. اینقدر ضعیف صلیب های خودم رو تا 1-2 سال پیش حمل می کردم. معنی اون چی عزیزان؟ معنی لغوی اون یعنی یک کیفیت خالص داشتن. همچنین معنی حقیقت هستی و چیستی تو رو داره میگه. پیدایش 1:27 خیلی زیبا، من زیاد از کلاس حق جویان و این آیات رو اعلام کردن اصلا خوشم نمیاد چون از بس شنیدم، ولی اولین باره که دارم به این آیات رجوع میکنم، ولی امیدوارم با یه زاویه تازه هممون نگاه کنیم. من ایمان دارم زندگی تک تک ما، پیروزی تک تک ما در خداوند، شناخت تک تک ما، بالا بودن از تمام مشکلاتی که این سیل تو زندگی ما میاد، فقط مشروط به اینه که ما هویت خودمون رو در مسیح بشناسیم. پیدایش 1:27 میگه پس خدا انسان رو به صورت خود آفرید، به تجسم خود آفرید. از همون اول داره میگه انسان رو با یک تشابه یکسانی، نه از نظر جسمانی بلکه از نظر بازتاب او، یعنی ما از نظر شخصیت اخلاقی بازتاب خدا هستیم. عزیزان داستان آدم و حوا رو همه میدونید، درسته؟ آمین که بدونید که خدا چطور اونا رو آفرید. در آغاز از وقتی او رو آفرید از تجسم حیوان نبود، از تجسم طبیعت نبود، بلکه از چی بود؟
فقط و فقط از تجسم خودش بود. وقتی به این کوکوی عزیز، به این طول سگ خوشگل، زیبا، بامزه، جنتلمن، واقعا عاشقشم، نگاه میکنیم خیلی لذت میبریم. چه بچه هایی هستن فقط اینو نگاه میکنی، خدا هفته پیش یه پسر کوچولو عزیز اومده، دعا کنی من یه دونه اینو اون داشته باشم. کلی براش دعا کردم که یه سگ خوشگل و بامزه داشته باشه. او عالیه، عالی، اما شبیه خدا نیست، درسته؟ ما فقط شبیه خدا هستیم. پس وقتی که تو به خدا فکر میکنی، اولین تشعشع این فکر باید بلا فاصله به هویت خودت برسی و خیلی روشن‌تر بعد از ایمان آوردن به عیسی مسیح. خدا در آغاز آسمان و زمین و کائنات و آفرید، گفت خوبه، عالیه. اما وقتی من و تو رو آفرید، گفت خیلی عالیه، خیلی نیکوه. پس وقتی که میگه خیلی عالیه، یعنی انگار تمام عزیزان اون جنبه های بنیادینی که خدا میخواد در هویت ما شکل بده گذاشته شده از خودشه، از هیچ چیز دیگه ای نیست. منو شبیه خودش آفرید. این فقط خوب نیست عزیزان، بلکه خیلی عالیه و یک حس ارزشمندی رو به تو میده. او از جان خودش در تو دمید و میگه این خیلی نیکوه، خیلی عالیه. عزیزان قدرت کلمات خدا فقط یه آوای تو خالی نیست، فقط ما میام یه شهادت میدیم، نمیدونم مواقعی که همه چی خوبه با خنده این شد فقط ایستادم. هویت ما رو اگه بشناسیم تو شدیدترین رنج ها و درد ها، وقتی تمام درها روی تو بسته شده، اون موقع است که مشخص میشه آیا هویت خود تو میشناسی یا نه. چون خدا حرف زده عزیزان، یه آوایی تو خالی نی، منو شبیه خودش آفریده. اگه تو فقط امروز عزیزان به قدرت روح خدا، فقط پایین اینطور دعا میکردیم، اگه امروز تجدید افکار پیدا کنی و درک درستی از کیستی خودت پیدا کنی، هر سختی، هر چالشی، هر زلزله های روحانی توی زندگی تو بیاد نیست، تو پاورجا و مستحکمی اونجا. آمین. تو در اون وضعیت سرود خواهی خواند. و خدای همدم مناسب برای آدم در نظر گرفت در دنیایی که پر از محبت بود، خودش بود نیزی، دنیایی پر از عیب، آدم و هوا رو در حیات خودش عزیزان سهیم کرد. تنها دستور خدا این بود که بارور شین، زمین رو پر کنین، حکومت کنین بر ماهی های دریا و پرنده های آسمان. پس روح خودش رو در اونا دمید، خانواده رو تشکیل داد. میگه هر خانواده به اسم او، در نام او مسما شده. ریشه خانواده فقط از فکر خداست. آمین. روح خودشو میدمه، خانواده رو تشکیل میده، بعد به اونا هدف میده. هدف چیه؟ مراقبت، حکومت کردن، یک جهان کامل برای اونا میسازه، به استثناء اینکه درخت آگاهی خوب و بد رو نخوری وگرنه میمیری. پس این دشمن بنی بشر وارد میشه، میگه نخواهی مرد بلکه مثل خدا میشی. خدا از اول اونا رو شبیه خودش آفریده شده بود، درسته؟ پس این چه دروغی بود؟ پس این چه چیزی بود که حوا آیا یادش رفته بود خدا میگه؟ خدا گفته که من تو رو شبیه خودم آفریدم. پس چرا وقتی شیطان اومد گفت من اگه از این درخت بخوری شبیه خدا میشی و اونا داوطلبانه این نااطاعتی رو کردن، بهتر نبود عزیزان؟ بهتر نبود؟ اونا به چیزهایی فکر میکردن که داشتن، کارهایی که میتونستن انجام بدن، تمرکزشون رو روی اون میذاشتن، روی اون حاکمیت مطلق که خدا به اونا داده بود. آمین. روی اون فضایی که پر از آرامشی که با خدا راه میرفتن، درسته عزیزان؟ نباید معطوف به اون میکردن؟
آیا کار ما نیست؟ یک عالم چیز داریم، فقط معطوف به اون چیزی که نداریم. آها اون درخته خوشنماز، آخه آب دهنش را افتاد، این همه خدا داشت به اونا را میرفت، فقط اونا داوطلبانه خودشونو معطوف به اون چیزی که کردن که نداشتن. آدم و حوا قبل از گناه چی بودن؟ لخت بودن عزیزان، هیچ شرمی نداشتن، اما به محض اینکه گناه کردن احساس شرم و عریانی کردن، خجالت کردن. باب 3 آیه 7، آیه ها رو نمیخونیم، امیدوارم که آمین که برین دنبالش و واقعا ما ایمان دارم به تشنگان خداوند مکاشفه های تازیه خواهد داد. لحظه ای که اونا حضور خدا از پیش اونا ترک شد، به وسیله نااطاعتی شرمنده خجالت توی اونا اومد. چرا؟ چون خدا دیگه بینشون نبود. پس خجالت و ترس عزیزان، شرمندگی از کجا میاد؟ وقتی خدا در ما نیست، وقتی خدا بین ما نیست. هویت ما چیه؟ در خداست، بدور از شرم عزیزان، پر از آزادی کامل. و زمانی که حوا به هویت خودش شک کرد، او شبیه خدا آفریده شده بود، دید شک کرد، نه هنوزم همچین به صورت خدا آفریده نشدم، یه کار دیگه باید بکنم، یه تلاش دیگه باید بکنم، تا این تلاش، تا این یه کار دیگه، از هویتش اعتبارش افتاد، احساس شرم و ترس چیکار کرد؟ به او رخنه کرد. اما عزیزان، زیباترین بخش کل کلام خدا، خدا به سراغ انسان اومد، ای آدم تو کجایی؟ و شرمندگی اونا رو من فقط دارم خلاصه میکنم عزیزان، دارم فقط میگذرم، شرمندگی اونا رو چیکار میکنه؟ میپوشونه. پیدایش 3:21 چقدر زیباست. وقتی ما همه چیز رو خراب میکنیم، وقتی هویت خودمون رو گم میکنیم که بارها پیش میاد، خدا به سراغ ما میاد عزیزان، عیبهای ما رو، خجالتهای ما رو میپوشونه، چون خدای ما خدای ترمیم هاست، خدای بلند کردن هاست. آمین. آیا تا حالا احساس شکست کردی؟ بارها من احساس شکست کردم، بارها وقتی احساس شکست میکنم عزیزم، تنها احساسی که اولین بار میاد تو سراغم احساس بازندگیه، بازنده شدم، چون بازنده شدم پر از شرمندگیم. هیچ وقت یادم نمیره که چقدر شرمنده بودم، تقریبا 22 سال پیش چقدر چیزا رو قایم میکردم، این آدم و حوا. یادم با برگای انجیر خودم میپوشوندم، چقدر شرم داشتم از اینکه طریقه مرگ همسرم، من بیوه شدم، یادم تا 6 ماه اصلا نمیذاشتم، قشنگ به دروغ میگفتم همسرم ترکیه است، به همین زودی میاد، رفته برای کار نمیدونم کار چی میگفتن، نه یه کاری هست که از تو هواپیمایی میفرستن، مهمان، نه نه نه، یه کلمه ای که خیلی روند شده بود، روند شده بود تو زمونم ها، ماموریت، آفرین، این ماموریت، این همیشه تو زبونم بود، رفته ماموریت. اولین عزیزان ملاقاتی که من با خدا داشتم، خدا به سراغم اومد، اشعیا 54 از آیه 4 بود، ما ترس زیرا که خجل نخواهی شد، مشوش نشو زیرا که رسوا نخواهی شد، چون که خجالت جوانی خود رو فراموش خواهی کرد، آر بیوگی خود رو دیگه به یاد نخواهی آورد، زیرا آفریننده ای تو که اسمش یهوه سبایوت است، شوهر تو، او ولی توست. اولین ملاقات که من جان منو برگردون و واقعا به طور خیلی عمیقی منو شفا داد و به جلو هل داد، این آیه بود. به زبانی انگار خدا داشت به من میگفت نسرین فقط باش، باش در ملکوت و پادشاهی من، لازم نیست خجالت بکشی، من نه الان بلکه 2000 سال پیش تو رو پوشوندم. آمین. قرار نیست دائم در تلاش خوب بودن باشی، پنهان کنی گذشته خودتو، تو قراره، من تو رو نجات دادم در مسیح، آزاد باشی در عیسی مسیح، به هستی خودت، به هویت خودت پی ببری. اینقدر تلاش نکن با برگای انجیر برای خودت هویت کاذب بسازی، هویت تو در من کامله.
و اون زمان بود که تششوی اندکی به هویت خودم در مسیح پی بردم و واقعا یه جور زیر پام صفر شد. عزیزان، ما باید هویت خودمون رو در عیسی مسیح به رسمیت بشناسیم. باید در پی این جد و جهد کنیم. این بالاترین هدف ما باشه، هویتی که مسیح به ما داده. آمین. اما ما به مثال‌های بیشتری احتیاج داریم، برای اینکه همین امروز به قدرت نام عیسی مسیح این برای ما روشن بشه. بهترین داستان در کتاب مقدس عزیزان، عظیمترین و زیباترین داستان، میتونم بگم هیچ داستانی به اندازه داستان لیه و راهیل برای هویت شناسی ما نمیتونه مفید باشه. هیچی. این داستان رو میتونید تو پیدایش باب 29 و 30 بخونید. راهیل خواهر کوچکتر، زیبا، عزیز. لیه چی بود؟ زیبا نبود. طفلک چشاش ضعیف بود. یعقوب چی شد؟ عاشق راهیل شد. انقدر عاشقش شد که عزیزان 7 سال برای راهیل کار کرد، عرق ریخت. دو تا از جملات رومانتیک ترین و شاعرانه ترین کلام و احساس یه مرد و عزیزان که هر زنی آرزوشه که از مردش بشنوه، هر زنی آرزوشه که همسرش بهش بگه، تو این کتاب مقدس اومده که یعقوب برای راهیل گفته. اولی احساس چیه؟ تا راهیل رو سر چاه میبینه میگه همچون دلش رفت و شروع که به گریه کردن. یه مرد اینقدر احساساتی بشه، گریه غمگینی نبود و گریه خوشحالی بود. آخه عزیزم، استخوانی از استخوانم، گوشتی از گوشتم، شروع که اشک ریختن. بعد از 7 سال که برای راهیل زحمت کشید، رومانتیک ترین جملاتو که تو هیچ کتابی پیدا نخواهین کرد، راهیل به عروسش گفت. 7 سال برای راهیل خدمت کرد، یعقوب برای راهیل خدمت کرد و به سبب محبتی که به او داشت در نظرش روزی اومد. قربونش برم، بعضی مرده یه لیوان آب دست آدم میدن 10 ساعت بعد جلوشون دلار راست شی. 7 سال عزیزان، آیا خوشبختتر از راهیل فکر میکنی وجود داشت؟ ولی عزیزان گول خورد. همون شب اول عروسی دختر بزرگ لیه رو دادم به یعقوب. یعقوب صبح تا پا شد چیکار کرد؟ لیه رو دید اینجا فشار انقدر بشش اومد، فقط میتونم بگم عصبانی از دیدن لیه. عزیزان یه لحظه، نمیدونم تا حالا فکر کردیم به لیه یا نه، چه احساس یعنی عزیزان طرد شدگی عزیزان عمیق‌ترین جراحات رو در قلب یک انسان به وجود میاره، اونم در برابر قلب یک زنی که با 1000 امید و آرزو رفته. اول پدرش با زور اونو میفرسته، بعد که میره میگه اطاعت کنم از بابام، یعقوب اینجوری چشاش اینجوری شوک میشه، انگار که با کراهت بهش نگاه میکنه، میخواد حالا شاید کلام به خیلی خلاصه میکنه، من فکر میکنم اینجوری در چادر رو باز کرده بفرما خونه بابات. و چقدر درده عزیزان، چقدر درده. پس خدا دید که لیه مورد محبت قرار نگرفته، او را صاحب پسری کرد به نام روبن یا رعوبین. و لیه گفت آخه اسمشو میذارم اولین پسرم روبن، چون که خدا مصیبت منو دیده. بعد دومین پسر رو گذاشت شمعون، گفت به این عشق، به این نیت که خداوند صدای ناله منو شنیده. پسر سومو گفت دیگه اسمشو میذارم لاوی، یعنی پیوستن، دیگه شوهرم به من نزدیک میشه. و بار دیگه، بار چهارم، خدا یه پسر دیگه به او داد، اسمشو گذاشت یهودا. عزیزان ولی این دفعه چقدر زیبا نوشته، این مرتبه خدا رو حمد میگویم. و بعد از اینکه خداوند رو پرستش کرد، چون اسم یهودا به معنی پرستشه، یک دفعه از زاییدن باز ایستاد. شروعش چجوری بود؟ شاید دوستم داشته باشه،
چقدر تلاش میکرد نیست؟ هویت نشناخته. دومین تلاش، شاید به من توجه کنه، شاید منو ببینه. سومین قسمت، شاید منو بشنوه، شاید یه کمی به من نزدیک بشه. اما بالاخره از اون رنج ها و درد هایی که کشید دستشو دیگه قطع کرد، از این تلاش کشیدن دست و پا زدن که از طریق عشق شوهرش به هویتش برسه. رسید به یک تسلیم، به یک آرامی. این زیبایی خاص خودشو داره عزیزان. خدا رو که در هر وضعیتی ستایش میکنی. در وضعیتی، آیا لیه شوهرش به او توجه کرد؟ آیا عاشقش شد؟ آیا اومد دور سرش گشت؟ یه حلقه طلا انداخت به گوشش؟ نه، فقط او به هویت خودش رسید. برای همه اون آرامی حقیقی رو تجربه کرد. فهمید انسان از رسیدن به آرزوهای خودش دست و پا بزنه، به این مرد برسه، به این زن برسه، نمیدونم به این خدمت برسه، آرامی نخواهد یافت. آرامی حقیقی فقط خداست. لیه فهمید که خدا فقط برای او کافیه. داستان لیه از همون اول در مورد هویت اشتباه یک زنه که فکر میکنه با بچه آوردن و کارایی رو کردن محبت شوهرش رو میتونه به دست بیاره. یا همجور در مورد مردم میتونه خیلی کارا بکنه. اینو من فقط الان دارم برای شما میگم، یک طرفه یه موقع فکر نکنید. هیچی عوض نشد و با علم این که میدونه مورد محبت قرار نگرفته عزیزان، به آرزوهای چندین سالش. آخه ما خیلی دست و پا میزنیم، آخه من خودم خیلی دست و پا میزنم. الان یه ملاقاتی اونجور که 20 سال پیش شدم میشم، دیگه جانم تازه میشه، هویتم رو میشناسم. خدا گفت نه خانم جان، باید یه ذره اینجا بری تو کوره، حال جا بیاد تا یه ذره گنجایشت بیشتر بشه. اون موقع حیات بیشتر تجربه میکنی. اون موقع باید یه ذره بری تو خیلی چالش ها که تا حالا نره. هرچی سن روحانی ما بره بالا عزیزان، ملاقات ها و این اصلا پیشفرزای ما رو خدا میاد متخصصه که قاطی کنه به هم بریزه. با سه پسر عزیزان اون دوره باید بریم تاریخ و فرهنگ رو بخونی. پسر یعنی چی؟ نتونست به هویت خودش برسه. چهارمی رو اسمش یهودا میذارم، چون که یهوه خدا برای من کافیه، چون خودش رو در خدا پیدا کرد. و پسر لیه انتخاب شد تا پدر خاندان سلطنتی باشه و بعد نسلها بعد مسیح از او به وجود اومد. پرثمر بودن لیه از کجا شروع شد عزیزان؟ از رحم او شروع شده بود، اما او دائم فراموش میکرد. و چقدر باید رنج میکشی تا به این رهایی آگاهی برسه؟ چقدر ما باید رنج بکشیم که این رستگاری رو پیدا کنیم؟ چقدر باید دور خودمون بچرخیم نیست؟ تا به چیزهای دست آویز بشیم که بگیم آها الان خوشحال شدم، الان بگو بخن میکنم، الان برای خدا یه سرود تازه میسرایم. مرتبه ها فرق میکنه. خدا ما رو به جایی میبره که دیگه بدون هیچی مثل لیه خدا رو ستایش کنی. آمین. دیگه جایگاه نه خدمتت باشه هویت، نه نمیدونم اون امنیت های کاذبت باشه، اگه خدا میاد همه چیزو به هم میرزه. هیچ وقت یادم نمیره یه نفر که خیلی تو خانواده خودمون بود، خیلی هم نزدیک بود، نقاشی میکرد، کوزه درست میکرد، کار هنری داشت و چقدر من صبح تا شب شفاعت میکردم این یه گالری تشکیل بده، این خدایا این صبح تا شب داره وقت صرف میکنه، چرا خدایا هیچ برکتی نمیگیره؟ یه شب خودش خواب دید، گفت عیسی اومد از کنار من رد شد، تمام تابلوهای نقاشی من، کوزه های من، دونه دونه با چوب میزد، همه رو مینداخت میشکست. گفت اینا رو فقط برای خودت بوده. متوجهی چقدر ما باید رنج بکشیم؟ راحیل چی عزیزان؟ راحیل باید خیلی هویتشو میشناخت. شوهرش عاشقش بود، هر زنی آرزو داشت جای راحیل باشه. شاید الان فکر کنید اگه من یه شوهر داشتم دور خودم میچرخید، یه مردی که عاشقم باشه، یه زنی که عاشقم باشه، دیگه آخه رو صندلی ایمانم لم میدم، باز میستم و میدانم که او خداست. زیبا بود نیست؟
مورد محبت شوهرش بود نیست؟ اما براش کافی بود؟ نه، آن چیزی که خواهرش داشت میخواست، آرامی نداشت. حتی یه بار شوهرش رو یک شب برای یک شب فروخت به خاطر مهرگیا، که مهرگیا رو به دست بیاره شوهرش رو برای یک شب داشته باشه، نیست؟ نعمت‌های دیگری رو دائم چشش بود. تو وجودت اگه رقابت مثل من سال‌ها حسرت، آه نسبت به دیگران، حسادت، تمام این چیزا، آی آه می‌کشی از دستم رفت، به گذشته دائم فکر می‌کنی، حسرت‌ها دائم یادم من، آه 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 آه، فقط می‌گفتم این حسرت آخر منو می‌کشه، حسرت از دست دادنو، چون هویت خودتو در خدا نمیشناسی. حتی با اینکه رحم راهیل رو گشود و بازم میگه تو پیدایش باب 3 آیه 24، کاشکی خدا یه پسر دیگه برای من مزید کنه. یادتونه؟ بعد در سن جوانی دیگه انگار دیگه هیچی سیرش نمیدونم. دو خواهر به جای زندگی در آرامی دائم در فکر نعمت و برکت دیگری بودن. عزیزان میخوام بهتون بگم خوب و بد به موازات هم حرکت میکنه. لیه زیبا بود اما چی بود؟ رحمش بسته بود. راحل زیبا، لیه زیبا نبود اما بچه ها پسر میوورد پشتم کاکل زری. راحل زیبا بود اما همه بگیم آما. عزیزان راز خوب و بد و کاملا بفهم، یه راز عظیمیه در این گفته عیسی. بذار گندم ها با کرکس ها با هم بروین، یکی از بزرگترین اسرار زندگی یک انسانه. شرارت و بدی دائم مثل پیچک زندگی های ما اینجوری میپیچه، و اگه ما هویت خودمون رو در مسیح نشناسیم، دائما مثل من که با کله با صورت خوردم زمین، از اون بالا دائم میخوریم زمین. شادی و غم، باران ها و قوز و غزل ها به موازات هم حرکت میکنه. خوب و بد، خار و گل به موازات هم حرکت میکنه. اگه تو هویت خودتو نشناسی، دائم در چرخه های ناامیدی و تلاش، نمیدونم رقابت، نمیدونم آویزون شدن، یعنی جای خدا میرسونه عزیزان، حتما خواهرمون و کسای دیگه تجربه خواهند کرد، حتی خدا ملاقاتت نمیکنه، نیست؟ تمام تجربه های حسی رو قطع میکنه تو که آیا فقط به ایمان زندگی میکنی؟ به ایمان مثل ایوب. این روزا فقط دارم ایوب رو میخونم، خدا از کنار من عبور میکنه، اصلا اونو نمیبینم، صداشو نمیشنوم، ولی هست. آمین. هویت این خواهر، این دو خواهر، در زیباییشون نبود، در تعداد بچه هاشون نبود، در هویت، در شوهر داشتنشون نبود، در خدمت و مقام ما نیست. هویت و ارزش ما عزیزان در خداونده. خداوند خودشو در بوته آتش به موسی به چی معرفی کرد؟ گفت اسم من هستمه. کی هستی؟ اسم چیه؟ من هستم، من هستم کبیر. زمانی که کشف کنی تو قسمتی از این من هستم هستی، من هستم اون که هستم. آمین. دیگه گیر نمی کنی تو جاهایی. اسم من چیه؟ اسم من بالاتر از صالحه و عادله و کامله و هزار تا اسم دیگه، من هستم است. آمین. چون من شبیه او هستم کبیر آفریده شدم و در مسیح دوباره خلق شدم. موسی در بیابان 40 سال باید زندگی که قرار بود به مسیری وحشتناک حرکت کنه، رسالت غیر قابل تحمل داشت، لکنت زبان داشت، عزیزان پر از ترس بود، باید میرفت پیش بزرگترین رهبر مصر، اینجوری بود. ولی خدا با معرفی خودش در واقع اشاره میکنه به هویت کی؟ موسی. تو با هستمی که درونته، تو واجد شرایط شاید ظاهرا نباشی، ولی خدا در تو حرکت میکنه و کار خودشو انجام میده. عزیزان آنچه که خدا به وسیله ما انجام میده بالاتر از تمام نقاط ضعف و قوت ماست. هویت ما عزیزان جدا از توانایی ما، سخنوری ماست، نمیدونم
خیلی چیزایی که بهش آویزون میشیم. هویت ما تجلی خدا در ماست، خدایی که میخواد از طریق تک تک ما به وسیله شناخت عیسی مسیح در ما متجلی بشه. من سعی میکردم یک شنبه راجع به این بیشتر صحبت کنم، هویت یک زن که میخواد در تک تک ما دیده بشه. خدایی که به سموئیل گفت من به ظاهر نگاه نمی کنم، به مارک لباس نگاه نمی کنم، به موهای نمیدونم فرفری و صاف و خوشگل تو، نمیدونم رنگ پوست تو نگاه نمی کنم، من به قلب تو نگاه می کنم. نیست؟ داوودی که از همه طرد شده بود فقط قلبی برای خدا داشت، چون خودش رو در خدا پیدا کرده بود. دید؟ و بعدش هم که میاد بفرسته که جولیاتو بکشه، عزیزم بازم انقدر درسای عمیقیه. شاول میاد چیکار میکنه؟ تمام لباسهای خودشو تو تن داوود میکنه که بره این دشمن اسرائیلو بکشه. داوود چیکار میکنه؟ تمام لباسها رو در میاره، میگه من اصلا با هویت کسی دیگه راحت نیستم، من اصلا با لباسای کسی دیگه، من زن فلان کس، مرد فلان کس، اینا هویت کسای دیگه هست، و اگه من لباس کسی دیگه رو بپوشم آویزون اینو اون بشم که با شوهرم، زنم، بچم، موقعیتم، خدمتم، هویت خودم به دست بیارم، در نهایت مثل داوود اون لباس نامناسبه که احساس ناراحتی میکنی چون برازنده تو نیست. عزیزان به خودت تو آینه نگاه کن، به خودت تو آینه نگاه کن. کاش امروز دوباره تک تک شما آینه میابردی. من کی هستم؟ چه کسی رو تو امروز در آینه میبینی؟ چه کسی رو در آینه میبینی؟ او تمام لباسای شاول رو در بر، 5 تا سنگ برداشت، امیان این 5 تا سنگ یه سنگ ریزه برداشت. داستان اخلاقی چیه؟ حتی سنگ ریزه نبود که این هیولا رو به زیر انداخت. او در خدای هستم هویتش رو پیدا کرد. خدا میتونه، خدا میتونه، خدا میتونه این مانع رو برداره، خدا انجام میده. هیولای سرزمین فلسطین رو با یه سنگ ریزه نبود، بلکه با هویت خودشو در خدا شناختن سرنگونش کرد. امروز تو اگه در هویت مسیر، هویت حقیقی خودت به عنوان دختر و پسر خدا قدم بزنی، بهت قول میدم میتونی تمام اون هیولاهای زندگی خودتو، ترسها، عدم امنیت نیز، نه فقط در سرزمین خودت عزیزان، بلکه در سرزمینهای خواهرات میتونی به زیر بندازی. آمان. چون تو کوک شدی، تو موازنه شدی با فکر خدا. آمین. تو با قدرت بنا و سازندگی، ترمیم، نه فقط برای خودت موازنه شدی، بلکه برای دیگران. به وسیله چی؟ شناخت هویت این خدای کیستم در خودت. آمین. آمین. و تو میتونی به وسیله خواندن کلام، وعده های خدا وسشی، چون در اونجا در مورد خودت، در مورد هویتت پی میبری. وقتی کلام رو بر میداری، وعده های خدا رو بر میداری، تو میتونی و دشمن هایی که میگه دشمن هر کس اهل خانه اوست، میتونی بر او پیروز بشی. اما هرگز عزیزان یادت نره، زمانی هست که با اینکه داری در مسیح یک سفره، نیست، نمیگم الان تو یک طرفتولینی، الان هنوز داره خدا رو من کار میکنه، ولی هرگز یادت نره در مسیر شناخت هویت خودت وقتی شکست میخوری، قانونهای خدا رو زیر پا میذاری، هرگز یادت نره که خدا به ما پشت نمیکنه، به سراغمون میاد، دوباره ما رو بر میگردونه به یه زندگی تازه، به یه حیات تازه، ترمیمت میکنه با یه قلب تازه، با یه تجدید ذهن تازه. اگه مثل یه بچه لجباز نباشی، دیدی بعضی بچه ها، میگه بچه ای که خودشو کثیف کرده مادر خیلی راحت میتونه بغلش کنه، بغلش میکنه زود پمپرزشو عوض میکنه، ولی بچه ای که لچ کرده دست و پا میزنه، کدوم مادری میتونه اونو بغل کنه و هویت خدشه‌دار شده او رو ترمیم کنه، عوضش کنه؟ هرچی که امروز در زندگی خودت میبینی عزیزم، گاهن شاید مثل آشغال میبینی، چه چیزهایی در منه، ولی قول بهت میدم این چیزیه که خودم تجربه کردم. خدا تمام اون شکستهای تو رو، آشغالهای زندگی تو رو که میبینی،
شاید یه موقع خودتو نگه میداری، ولی در خفا اون آها، اون حسرت ها، اون شکست ها، اون آسیب ها، اون مقایسه هایی که میکنی، خدا، چشمای خدا تو رو مثل یه گنج میبینه و تمام اون آشغال ها رو گنج میبینه در زندگی تو. شاید در حال حاضر آشفتگی میبینی در زندگی خود، در فکرای خودت، اما خدا یک شاهکار میبینه در تو. آمین. یک شاهکار میبینه در تو. به یه مجسمه ساز گفتن این تیکه سنگو برمیداری برای چی؟ گفت میخوام مجسمه داوود رو اتوش، میخوام مجسمه داوود رو درست کنم. گفت آقا این تیکه سنگ کج و کله که اصلا ربطی به مجسمه داوود نداره. گفتش که من هر چیزی که شبیه مجسمه داوود نیست میشکنمش، تراشش میدم، هر چی که نیست میریزم، جداش میکنم، چکشش میزنم، میریزمش تا در آخر در نهایت آن چیزی که اون تمونده باقی بمونه. آمین. خدا انقدر من و تو رو تراش میده در آشفتگی ها، در رنج ها، گاهی با ملاقات ها، گاهی با کلام، گاهی با تشویق، گاهی با اصلاح، گاهی با تعدیب، تا از من و توی شاهکاری که در فکرشه که اون هستم کبیر رو بیرون بیاره. در روابط زن شوید اگه مردگی ها رو میبینی، خدا زندگی ها رو میبینه. اگه خاکسترها رو میبینی، خدا اون روغن شادی رو در زندگی تو میبینه. عزیزان، امروز همینجور که داشتم کلام رو تونتون آماده میکردم، واقعا همینجور فقط این آیه تو ذهن من بود که دلم میخواست دوباره برگردم دوباره این آیه رو. الان اومدم فقط اینو باز کردم، گفتم کاش که وقت داشتم فقط یه موعظه راجع به این میشد. همینجور که داشتم کلام آماده میکردم، هی کلام میامد، هی آیه میامد. آخرین چیزی که اومد تو ذهنم ایوب تو راه بود، این آیه خدا داد، ایوب باب 22 آیه 24. اگه گنج خود رو در خاک و طلای خود رو در سنگهای نهر رو بنده، چی امنیت توست؟ چیست که الان آویزونه شدی؟ میگه اگه بریزی تو خاک، اگه طلای خود رو در نهر رو بریزی، آنگاه قادر مطلق گنج تو و نقره خالص برای تو خواهد بود. الان فقط گوش کنین، فقط یادداشت بکنین، ایوب باب 22 آیه 24، چون میخوام گوش کنین. اگر گنج خودتون، چیزی که بوت زندگی توه، امنیتت شده، حتی میتونه خدمت تو کلیسا باشه و خیلی چیزا میتونه باشه، آنگاه میگه اگه بریزی، رها کنی، آنگاه قادر مطلق گنج تو و نقره خالص برای تو خواهد بود. زیرا در آن وقت از قادر مطلق مثل لیه تلزز خواهی یافت و روی خود را به جای اینکه به طرف شوهرت و پسر و هی زایدن و انواع و اقسام، ما فکر چیزایی هستیم که بزاییم هی چیزای انسانی تا یه ذره خودمون رو جون بدیم، اگه اینا رو رها کنی، آنگاه روی خود رو مثل لیه به طرف خدا برخواهی افراشت، نزد او دعا خواهی کرد و او تو را اجابت خواهد نمود، نذرهای خود رو به او ادا خواهی کرد، امری رو جذب خواهی کرد، برایت برقرار خواهد شد، روشنایی بر راههایت خواهد تابید. وقتی که ذلیل شوند افراد دور و برت، تو با کلامی که از خداست خواهی گفت رفعت هست و تو فروتنان رو نجات خواهی بود، یعنی عامل شفا و آزادی برای دیگران خواهی بود. کسی که بی گناهه تو رو میرهانی و به پاکی دستای تو رهایی و آزادی توی قوم تو، توی کلیسای تو، توی خانواده تو جاری خواهد شد. آمین. اگه مثل لیه هویت خودتو در خدا بشناسی، اون موقع اگه محبتم میکنی شوهرتو، زنتو، خواهرتو، برادرتو، خدمتتو نیست، اسیر این چیزا نیستی، در آزادی، در شفا، مثل یک ناظر، مثل کسی که فقط یه غلام بیمنفعته، خداوندی دیگه نمیکنی، رهایی از این چیزا. آمین. و یک آزادی و یک رستگاری حقیقیه. من میتونم بگم سر سوزنشو الان چند هفته و شادی خیلی عمیق داره. عزیزان، آرامشی که در این رهاییه اصلا از شادی اصلا قابل مقایسه نیست. یه حالت سکونه، یک حالت رهاییه و توی این آرامش یک محبت عظیمیه که تو رو جون میده. امروز من توی این هفته چند تا
روان درمانی داشتم و خدا چقدر عالی به میان اومد در زمانهای خیلی کوتاه. یادتونه چند هفته پیش گفتم دیگه نمیتونم؟ یادتونه؟ خودم میخواستم قایم کنم از تک تک شماها، از حرف زدن با تون، از روان درمانیشون. به اینجام رسیده بود اصلا دیگه انگار نمیتونستم، ظرفیتم تکمیل شده بود، هیچ گنجایشی دیگه برای حیات نبود تو من، حیاتی نبود که بخوام منتقل کنم. یادم الهام عزیزم گفت انگار خدا میخواد تو رو بالای کوه سینا ببره، منم گفتم آره همین چیزی که دنبالشم، ولی نمیدونستم کوهای سینای خدا هر دفعه با هم فرق میکنه و روزی خواهد بود که میشینی زانو میزنی میگی مرسی، هزار بار من اینو گفتم ولی این دفعه یه جور دیگه گفتم. من رو نیکوست که مصیبت رو دیدم پدر، در این مصیبت بیشتر و بیشتر عمیق‌تر ببر منو، چون رستگاری حقیقی در اینه. آمین. که هویت خودم رو در مسیح آویزون او باشم تا یهوداها از من و شماها به بیرون ساطع بشه. آمین. مرسی برای وجودتون، خدا شما رو بلند کنه، خدای محبوب ما عاشق اینه که ما رو بلند کنه و ترمیم بده جلو حرکت.